عزیز امشب هم قصد داریم که بخش خبری 23 رو به عنوان پربیننده ترین و پردروغ ترین بخش خبری ایران که با سبک خاصی خبرها رو به اون جوری که خودشون دوست دارن و سردبیرانشون و اتاق فکراشون تصمیم میگیرن به خورد مردم بدن رو تحلیل بکنیم، دروغ‌هاشو در بیاریم، مثل خبرهای موازی که وجود داره و اینها میخوان با خبرهایی که به مردم بدن اونها رو پوشش بدن رو پشت پرده هاشو برای شما رو میکنیم. امشب تا برنامه که آوردیم پایینتر از 30 دقیقه کردیمش 20 دقیقه. لطفاً کامنت بذارید اگر دوست دارید که تایم برنامه بیشتر بشه یا مجموعه خبری دیگه هم تحلیل بشه. حتما برای ما کامنت بذارید. به هر حال یک ایده جدید هستش، ما آغازش کردیم. لطفاً کانال یوتیوب برنامه پشت پرده رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید، حتی اگر از صدا و سیما بخش خبری 23 و کلا دروغ‌هاشون خوشتون نمیاد لایک کنید و ویدیوها به اشتراک بذارید که ویدیوها بالا بیاد، برای دوستان خودتون حتما بفرستید. ما هدفمون این هستش که دانش خبری یه سری از افرادی که به هر حال درس ژورنالیستی نخوندن و تکنیک‌های خبری رو نمیدونن رو بالا ببریم و پشت پرده های یه سری از اخبار رو بهشون نشون بدیم. خب آغاز میکنیم بخش خبری 23 امشب رو که دروغ‌های عجیب و غریب و جالبی رو هم داره. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. ایرانیان سلام. ایرانیان سلام. لطفا به این لحن گوینده که با تکنیک کاملا روانشناسی و توی مخ اصطلاحاً سعی میکنن که با واژه‌های روانشناسی دروغ‌ها رو اونجوری که خودشون میخوان با لحنی خاص به ذهن مخاطب برسونن و ذهن مخاطب رو از خبر اصلی دور بکنن. گوش بدید. بخیر، خوش آمدید. مسدود شدن 200,000 حساب دستگاه‌های اجرایی، دستور وزیر اقتصاد به خزانه‌داری کل. این خبر هم جالبه که وزیر اقتصاد به آقای کرباسیان دستور داده بوده که 200,000 حساب بانکی دولتی رو مسدود بکنن. نمیاد بگه که چرا این حسابهای بانکی افتتاح شدن، میاد میگه که مسدود بکنیم، جلوگیری بکنیم از اینکه بخواد فساد صورت بگیره. خبر رو گوش بدید، اتفاق جالبی افتاده در این خبر. 1 ریال از منابع کشور بیجا هزینه نشه. یعنی تا الان هزینه میشده. ببین پشت پرده خبر اینه، تا الان هزینه میشده، از الان میخوان جلوشو بگیرن. یکی از علتهایی که میخوان جلوشو بگیرن مرحله دوم تحریم هاست که الان آغاز شده و ما رو تحریم کردن، یا بهتر بگم دور جدید تحریم هاست و ما حسابهای ارزیمون داره بسته میشه و میخوان اینجوری صرفه جویی بکنن و مطمئن باشید که کشور دارای مشکلات مالی زیادی خواهد شد. گوش بدید. وزیر اقتصاد از معاونت نظارت مالی و خزانه‌داری کل کشور خواست بدون هیچ ملاحظه‌ای در مقابل هر نوع هزینه بیجا و خارج از برنامه ایستادگی کنه. ببینید خبر رو، مسدود شدن 200,000 حساب بانکی دستگاه اجرایی. عموما مردم ایران حافظه تاریخی ضعیفی دارن، به خاطر همین هیچ وقت یادشون نمیاد که 2 سال پیش 9 مرداد ما خبری اومد بیرون که گفت 36 میلیون حساب مسدود شد از سوی بانک مرکزی. چه شد؟ گفته که ماجرای جذاب حساب‌های بانکی بدون صاحب به واسطه صحبت‌های ولی‌الله سیفی که اخراج شد یا از دور کنار رفت و اون رانتاش اومد بیرون. گفته که 38 میلیون حسابی، که 38 میلیون حساب یعنی 50% جمعیت ایران تقریبا، که دارای شماره شناسنامه و کد ملی نبودند و بر اساس آمار از این تعداد حساب بانکی 30 میلیون حساب راکت و 8 میلیون حساب فعال وجود داشت. یعنی با 38 میلیون حساب بانکی اینها اومدن بازی کردن و گفته که اینها مسدود شده. اما چرا هیچ وقت نیومدن توضیح بدن که این حسابا رو کی باز کرده؟ یعنی میگن مردم حافظه تاریخشون ضعیفه. حالا اینجا هم خبری که اومده هیچ وقت نمیان بگن که این 200,000 حساب بانکی مال کیه، برای چی باز شده، حالا اصل ماجرا چیه. ببینید خبر رو بخونیم. این خبری هستش که 23 میخونه، پاراگراف اول رو میخونه. یعنی میاد میگه که قراره که این حساب ها به 50,000 تا کاهش پیدا کنه، که من خبرش رو برای شما میذارم بخونید. اما یه چیز جالب هست، گفته که وزیر امور اقتصاد و اقتصادی و دارایی همزمان با آغاز دور تازه تحریم ها به مردم اطمینان داده که از منابع خزانه کشور با نهایت دقت و حساسیت حفاظت میکنه. ببین وقتی اینو میگه یعنی این بسته شدن حساب ها ربط به تحریم ها داره، ولی خبر 23 هیچ وقت نمیاد این پاراگراف رو بخونه، تا پاراگراف بالا رو میخونه. گوش بدید. میگه که حساب ها از 250,000 تا به 50,000 تا کاهش پیدا میکنه. کرباسیان از حذف 8700 دسته چک از خزانه‌داری کل و مسدود شدن 200,000 حساب دستگاه اجرایی خبر داده و گفته
تعداد حساب‌های دستگاه‌های اجرایی از 250,000 حساب به 50,000 حساب کاهش یافته که این عدد باید به زودی به 35,000 حساب برسه. ببینید تا اونجا خوند اما بقیه‌اش دیگه نخوند راجع به تحریم ها. اینجوری خبرها رو سانسور میکنن. مردم ها وقتی خبر رو میبینن میگن اوه چقدر باحال، دمشون گرم، حسابا رو مسدود کردن، اما هیچ وقت نمیگن که کی این حسابو باز کرد، تکلیف اون 36 میلیون حساب بانکی چی شد، برای چی این حساب اصلا باز شده، کجا هزینه شده، کی باز کرده. ببینید ما در تکنیک های خبری یه تکنیک داریم میگن سه چه، کی، کجا، کی، چه، چرا، چگونه. این سوالاتی هستش که باید خبرنگارها در یک بخش خبری به اونها پاسخ بدن. تکنیکای خبرنگاریه. کی باز کرد، کی باز کرد، کجا باز کرد، چرا باز کرد، چگونه باز کرد، برای چی، اصطلاحاً چرا، چگونه باز کرد این حساب ها رو. هیچ کدوم از اینها در این خبر جواب داده نمیشه. نه تنها این خبر، بقیه خبرها هم وجود داره. پس لطفاً اگر خبری رو میشنوید به تکنیک سه چه دقت بکنید. همیشه با خودتون بگید که کی، کجا، کی، چه، چرا، چگونه، برای چی این خبر اتفاق افتاده. ادامه بدیم. صحبت نمی‌کنید تا خبر بعدی بیاد، منتظریم که بر خبر بعدی. خب صبر کنید، 9 میلیارد دلار گم نشده. اینم خیلی باحاله. ببینید خبرگزاری تصنیم، ببینید حتی خودشون هم این قضیه رو ماسمالی دارن میکنن. ببینید من حالا یه چیزی نشون بدم. تیتر رو چی زده صدا و سیما؟ 9 میلیارد دلار ارز دولتی گم شده. خبرگزاری تصنیم، درسته؟ اما بیاد نگاه کنید خبرگزاری تصنیم به محض گند خبر اومد بالا که نزدیک به سپاه پاسداران چی تیتر زد؟ سرنوشت نامعلوم 9 میلیارد دلار ارز 4200 تومانی. اینجا نوشته بود گم شده، اینجا نوشته سرنوشت نامعلوم از قول عضو کمیسیون برنامه و بودجه. حالا ببینید از دیروز که این تشنجات توی جامعه ایجاد شد، ببینید چه جوری خبر رو جمع میکنن. گوش بدید. پس از انتشار خبری به نقل از یکی از نمایندگان مجلس، نگاه کنید همینجا نوشته گم شد، که گفته بود سرنوشت 9 میلیارد دلار ارز دولتی معلوم نیست، بانک مرکزی اعلام کرد این مقدار ارز رو به وارد کننده ها تخصیص داده. اما این مقدار ارز رو داده به وارد کننده ها، پس به دلالا. آدم عادی که ارز نگرفتن، دلالای خودشون گرفتن. طبق قانون هنوز فرصت 3 ماهه ارز بگیران برای واردات تموم نشده. میگه که هنوز 3 ماه مونده دیگه. ببینید اینا اومدن گفتن که ما بررسی کردیم تخلف صورت گرفته. الان میگن آره 3 ماه دیگه مونده که اینا ارزایی که هست رو خرج بکنن، در صورتی که آقا وقتی یه تاریخ اعلام میشه که اینا برن ارز بخرن، طبق اون تاریخ بعد برن ارز رو بگیرن و بیارن تو بازار. روز آخر که نمیتونن برن این اجناس رو بگیرن بیارن که. بنابراین زوده برای قضاوت درباره 9 میلیارد دلار. بانک مرکزی تاکید کرده فهرسته همه کسایی که ارز دولتی گرفتن رو به نهادهای نظارتی داده و اگه تخلفی باشه مراجع قضایی پیگیرن. اینا فکر کنم دارن برای کودکستانی‌ها خبر میزنن. ببینید 2 ماه پیش قیمت یک موبایل در بازار آزاد یا دولتی هیچ فرقی نمیکرد، بوده مثلا 1 میلیون تومان. طرف میذاره 20 روز آخر 1 سال فرصت داشته با ارز دولتی بره جنس بیاره دیگه میذاره 1 ماه آخر میره گوشی رو وارد کشور میکنه. همون گوشی 1 میلیون تومان بوده، این میفروشتش 3 میلیون تومان. چون بازار به خاطر اینکه این جنس واردش نکرده تورم ایجاد کرده و به خاطر همین همه جنسه کشیده بالا، اون هم سود میکنه. یعنی یک توجیهایی میکنن که بچه کودکستانی هم این قضیه رو میتونه بفهمه. به سوق نشستن سوداگران احتکار این بار در فارس. ببینید دقیقا اگر کسی که تحلیل های منو توی بخش خبری 23 دیده باشن، دیشب به این قضیه اشاره کردم که دولت داره توی استانهای مختلف بخشنامه ارسال کرده و به صدا و سیما بخشنامه فرستاده که برن احتکار کننده ها رو بگیرن، خبرش رو رسانه بکنن. هر شب هم این خبر احتکار هست که به مردم این رو بقبولونن که آره به خاطر احتکار بوده که جنس ها رفته بالا، به خاطر برجام و نمیدونم قیمت ارز و سکه نبوده، به خاطر اینکه این دلال ها رفتن احتکار کردن جنس ها رفته بالا. از طرفی بله احتکار کردن تأثیر داره در بالا رفتن قیمت ها، نه اونقدری که قیمت ببینید احتکار کردن برنج و لاستیک و ماشین لباسشویی ربطی به بالا رفتن قیمت دلار و ارز نداره، ولی اینها دارن با این سناریو به مردم می نشونن که آره گرونی ها ربط به احتکار داره.
ربط داره اما اونقدر نیست. حالا جالب بدین که هر شب شما این بخشا رو میبینید. امشب حالا مثلا استانهای مختلف، حالا امشب احتمالاً استان فارس، لارستان مال فارسه، داره فارس رو میگه. شبای قبلا بود، یعنی برید از قسمت اول که 7 روز پیش ما آغاز کردیم این قضیه رو میبینید. هم خودرو بود 1900 دستگاه خودروی پژو پارس، هم لاستیک 1230 حلقه انواع لاستیک سبک و سنگی و هم برنج بالغ بر 10600 تن. این حکایت انبار کالاهایی است که با نوسانات ارزی محتکران در فارس درب آنها را نوسانات ارزی گوش دادید روی بازار بستند. تاجری که در استان دیگری بود 100 کانتینر برنج وارداتی را در شیراز احتکار کرد. با ارز دولتی گرفتین؟ با ارز دولتی گرفتین. خب الان تو بازار که نداره، اینجا الان هیچ گونه بارگیری نمیشه. چطور بارگیری نمیشه؟ الان هیچ خروجی نداره انبار. چه خروجی داره؟ لیست ورود و خروج بار این انبار توسط پلیس بررسی شد. بیش از حدود 16-17 روزه که خروجی نداشته. 2260 تن به ارزش 16.5 میلیارد تومان برنج رو احتکار کردن. احتکار برنج‌های وارداتی با ارز دولتی تنها به شیراز ختم نمی‌شد. نیروهای سپاه و بسیج هم در چند شهرستان سپاه و بسیج، ببینید اصلا احتکار اونها دارن مثلا جلوشون بیان. ببینید از واژه‌ها چقدر قشنگ استفاده میکنن. خب فارس انبارهایی که مملو از برنج بود را کشف کردند. محتکران همچنین از توزیع انواع لاستیک‌های داخلی و وارداتی به بازار خودداری کردند. اینا یه 1 ماه هست که اصلا خروجی نداشتن، لاستیکا رو بازار عرضه نکردن. ان شاء الله داره مراحل نمیان از مافیای لاستیک، از مافیایی که برنج رو وارد میکنن، از مافیایی که اینها رو وارد کشور میکنن صحبت بکنن، از احتکار صحبت میکنن. ببینید صورت مسئله وقتی پاک میشه جریان ها به یک سمت دیگه میره. اینها بازیای کثیف رسانه‌ایه. هیچ وقت خبرنگار یا صدا سیما نمیاد به این قضیه ورود بکنه خب این همه لاستیکی که اینجا هستش چجور وارد کشور شده، کی خریده، چه شخصی خریده، چرا اسمشون رو نمیاد رسانه‌ای بکنید. تزیلاتش انجام میشه و وارد چرخه بازار بشه. اما این همه ماجرا نیست. از 1900 دستگاه پژو پارس 1700 دستگاهش برابر اعلام مسئولین ایران خودرو مشکل قطعه دارن و کمبود دارن که داریم اینو بررسی میکنیم ببینیم ساعت سوق موضوع به چه شکل است. بهترین کسری اینا چی بوده؟ جلو آمپر و ایربگ. رئیس پلیس آگاهی فارس گفت 200 دستگاه از این خودروها کامل هستند که توزیع نشدند. ببین اومد ایران خودرو رو هم نشون داد که داره توش رانت صورت میگیره. این دیگه سایدات فایدات نداره. اینا برن ببینن که اون کسی که توی استان فارس مجوز ورود این همه خودرو رو داشته کی بوده، ولی این 2000 تا هستش. نمیاد راجع به خودروهای لوکس که کی وارد میکنه و چرا وارد میکنه صحبت بکنه. اینا به صورت روزانه در حال تکمیل اون خودروهای مربوط هستن، منتها روز به روز بر این افزوده میشده. اکنون پرونده این خودروها در تعزیرات حکومتی فارس در حال رسیدگی است. به گفته مسئولان شرکت ایران خودرو فارس قراره که این خودروها تا هفته آینده وارد بازار بشن. قوه قضاییه مجازات محتکران رو جدی بگیره. خطیب جمهوری باز هم حتی توی نماز جمعه هاشون که سرفصل‌های یک هفته کاری مدیران رو میان باز میکنن و سیاست کلی نظام رو میان بررسی میکنن، ببینید دارن به بحث احتکار اینها زوم میکنن. حالا نمیدونم حالا چرا 1 سال پیش 2 سال پیش هم که احتکار بوده چرا اون موقع این قضایا نبوده، الان این قضیه احتکار یکم بالا رفته و گرم گرفته شده. تهران اقدام مفسدانه اقتصادی در احتکار کالاهای مورد نیاز مردم در بحبوحه جنگ اقتصادی با دشمنان. ببینید جنگ اقتصادی، از واژه جنگ هم داره استفاده میکنه. این نکته دیگه هم هست، اگر در ایران جنگ صورت بگیره کسایی میتونن برنده باشن و کسایی میتونن توی بحبوحه جنگ سود بکنن که چیزی رو انبار کرده باشن و اگر دولت اینا رو انبار بکنه دولت برنده است و اگر مردم عادی انبار بکنن نیازهای اولیه رو اونها برندن. اینو داشته باشید گوشه ذهنتون، حالا یه زمانی شاید به دردتون بخوره. آن رو خیانت به ملت دونست و گفت در این شرایط باید همه از جمله دولت و بخش خصوصی به وظایفشون به درستی عمل کنن. آیت الله امامی کاشانی با قدردانی از تلاش دستگاه قضا تاکید کرد مجازات این اخلالگران اقتصادی باید جدی گرفته بشه. اگر شما یه نفر دید اعدام کردن، اگر دیدید یه نفر انداختن زندان، اگر اسامیشون اعلام کرد اون موقع بدونید کار همشون درسته. جامعه موقت تهران هدف دشمن از فشارهای اقتصادی رو کشوندن ایران پای میز مذاکره با امریکا دونست و گفت مذاکره با دولتی دروغگو و پیمان شکن هیچ ارزشی نداره.
خب اینا مشخصه دیگه، اینا بازی رسانه‌ای. خب 100 سال ایران نمیره پای میز مذاکره بشینه. رئیس جمهور شما داره علیه ایران مذاکره فشرده واعظی با مقامات ترکیه. اینم واقعا دوستان میگن کلمه لاکچری استفاده نکنید. یکی از لاکچری ترین دروغ‌های بخش خبری 23 امشب بود. گوش بدید. رئیس نهاد ریاست جمهوری که به عنوان فرستاده ویژه رئیس جمهور به ترکیه رفته، پیام کتبی آقای روحانی رو به همتای او تقدیم کرد. به گفته واعظی، هدف از این سفر اعلام پیام تبریک رئیس جمهور ایران به رجب طیب اردوغان به مناسبت پیروزی در انتخاب. یعنی نماینده فرستادن که فقط یه پیام ویژه بفرسته. خب دیگه بعد ببینید دروغ میگم به مردم. یعنی یه دونه نماینده میره که فقط یه سلام بگه، نه، پشت پرده یه چیز دیگه است. گوش بدید. انتخابات اخیر و همچنین رایزنی درباره روابط دو جانبه بوده. رایزنی در روابط دو جانبه. ببینید وقتی که ترامپ برجام رو رد کرد و از برجام خارج شد، تا یکی دو هفته دیگه کشورهای مختلف موظفن که از برجام خارج بشن یا ایران رو حمایت نکنن. اما جالبه ببینید یه خبری هست مال رادیو فردا، من اینو منتشر میکنم چون توی خبرگزاری داخل ایران که خبر درستی در نمیاد. گفته که ترکیه پس از مذاکره با آمریکا تحریم ها علیه ایران را زیر نظر دارد. 30 تیر 97 این قضیه رو گفته، یعنی تقریبا 19-20 روز پیش، و گفته که به دنبال دیدار روز جمعه مقام‌های ایالات متحده و ترکیه در خصوص تحریم ایران، آنکارا اعلام کرد که تحریم‌ها را زیر نظر دارد. در همین روز رویترز نیز گزارش داد که بزرگترین وارد کننده نفت ترکیه در ماه‌های اخیر وارداتش را از ایران کاهش داده است. خب ببینید این یعنی چی؟ یعنی ترکیه با آمریکا بسته و عملاً ایران اگر تحریم بشه که تحریم هم شده و آمریکا خارج شده، ترکیه از ایران حمایت نمیکنه. حالا ایران رفته دستبوسی، ولی آیا 23 این خبر رو میگه؟ نمیگه دیگه. اصل خبر این بوده. جمهور ترکیه پس از دریافت پیام همتای ایرانی دوباره بر اراده کشورش مبنی بر ادامه همکاری با ایران تاکید و ابراز امیدواری کرد به زودی با آقای روحانی دیدار داشته باشه. وزیر امور خارجه ترکیه هم در دیدار با فرستاده ویژه رئیس جمهور گفت به صراحت اعلام کردیم که تحریم امریکا علیه ایران رو اجرا نخواهیم کرد. به صراحت اعلام کردیم. پس این خبری که رادیو فردا زده چیه؟ تو جیبش در آورده زده. من از امن این خبر رو به شما نشون دادم که ببینید خبر منتشر شده در رسانه‌های مختلف. خودتون میتونید برید سرچ کنید و متوجه بشید که داره چه اتفاقات عجیب و غریب و چه دروغ‌های خیلی شیک و مجلسی به مردم گفته میشه. خب همسایگان ایران حامی ایران در ادامه مخالفت‌ها با اجرای دور جدید تحریم‌های یکجانبه امریکا علیه کشورمون، وزارت لحن گوینده رو دیدید؟ همسایگان ایران حامی ایران، با یه لحن کاملا حساب شده. خب امور خارجه پاکستان اعلام کرده با وجود تحریم‌ها به روابط تجاری و اقتصادی خودش با ایران ادامه میده و این پاکستان چه سودی برای ایران داره؟ ایران داره بهش سود میرسونه، حالا روابطش با ایران قطعی و وصل بشه اتفاقی نمیفته. خب این خبر اول. خب موضوع رو حق خودش میدونه. سخنگوی وزارت امور خارجه روسیه هم گفته تحمیل دوباره تحریم‌ها علیه ایران پیامدهای بسیار منفی بلند مدتی در سطح جهان داره. روسیه هم که خب از روز اول با ما بسته بود سر نیروگاه اتمی و سودی که داره به روسیه میرسه. خب و بی‌ثباتی رو در غرب آسیا تشدید میکنه. ماریا زاخارووا تاکید کرده روسیه مثل به برجام پایبند خواهد ماند. ببینید روسیه و پاکستان رو گفت. چه همسایگان ایرانی. ببینید با چه لحنی میگه. الان همچین میگه همسایگان، انتظار داشتیم 10-12 کشور رو بگه. عراق هم خب خارج شد، ترکیه هم خب امروز خارج شد، عراق هم دیروز بود. با این خبرها ما اصطلاحاً به این خبرها میگیم خبرهای پوششی، که میخوام با این خبرهای پوششی بگم آره همه چیز خوبه، همه چیز عالیه. حکایت شرکتی که بعد از 10 دهه توقف چراغ‌هاش روشن شد، اما در چشم به هم زدنی سر و کله آزادرا وسط این مجتمع تولیدی پیدا شد. این هم خیلی جالبه. شرکت مهگستران سیمرغ زیاران، خب که توی قزوین هست، ببینید من اینجا خبر استان قزوین رو میذارم، گفته که بازدید از شرکت مهگستر سیمرغ زیاران آبیک، خب
گفته که استاندار قزوین به همراه جمعی از مسئولان استانی از این شرکت بازدید کردند که 4/11/96، یعنی هول و هوش 5-6 ماه پیش. اون موقع یادشون نبوده که وسط یه شرکتی، ببین داستان از این حالت هستش که یه شرکت مثلا 20 هکتاریه، وسطش میخوان یه اتوبان بزنن، اومدن بستن. ببین نگاه کنید، شرکت بسته بوده 10 سال، اومدن پول تزریق کردن، شرکت رو راه اندازی کردن، یه شرکت دامپروری رو 20 تا گاو و گوسفند این چیزا هم گذاشتن توش، شرکت با راه افتاده که 6-7 ماه پیش. چون توی پلن و نقشه میدونستن، استانداری مگه میشه ندونسته باشه؟ استانداری میدونسته که مثلا از وسط این کارخونه قراره با آزادراه بره. گفت بهترین کار اینه که بریم این کارخونه رو افتتاح بکنیم، بعد اون پیمانکارم که میخواد بیاد ما نامه میزنیم آقا بالا، میگیم آقا جان من میخواد یه دونه اتوبان از وسط این کارخونه رد بشه، یه 20 میلیارد بعد بودجه بدید. یعنی اول یه بودجه گرفتن، کارخونه رو راه انداختن، یه مقدار گذاشتن تو جیبشون، بعدم گفتن که آقا اگه میخواد از وسط این اتوبان بره بعد یه 20 میلیارد هم پول بدید که ما اجازه بدیم از وسط این اتوبان بره. بعدم خبر رو دادن رسانه‌ای کردن، گفتن حالا یه کاری میکنیم نه سیخ بسوزه نه کباب. گوش بدید. شرکت مهرگستر سیمرغ زیاران بعد از یک دهه توقف داشته. خب 2 سالیه که دوباره شروع به کار کرده. از قبلش اینا میدونستن اونجا قرار اتوبان رد بشه. خب بعدش هم این قضیه مال 1 سال پیشه، مال الان نیست، یعنی 2 سال پیش اتوبان افتتاح شده بوده، 7-8 ماه بعدش گفتن آقا زرتی میخواد یه اتوبان از وسط شرکت رد بشه. این مجتمع با وسعت 240 هکتار تنها با 1/3 ظرفیت برای 180 نفر شغل ایجاد 1/3 ظرفیتش هم تازه راه انداخته بودن کرده و با پرورش، کشتار و بسته‌بندی نقش مهمی در تأمین گوشت قرمز داره. اما شروع فعالیت دوباره این شرکت برای مدیران و کارکنان با دغدغه دیگری همراه شده. عبور آزادراه کنارگذر جنوبی تهران قزوین، اون هم درست از وسط مجتمع. اتوبان تهران قزوین خب سالیان ساله از ابتدا و انتهاش مشخص بوده که قراره کی شروع بشه، که بخوابه پروژه، کی استارت بخوره، کی تموم بشه، از کجا قرار رد بشه. ببین این مجتمع اومدن زرتی وسطش یه دونه اتوبان زدن و پول در میارن. فکر ببین هر درختی که قطع بشه پول میگیرن، هر راه آزادراهی که بخوام بزنن پول میگیرن، میگن آقا یه بودجه وسط دیگه سر و تهشو بزنیم بخوریم. میتونه آسیب بزنه، خصوصا در سالی که ما کارمون رو شروع کردیم که بحث هم اشتغال و هم تولید مطرح بود. ما به رسالتمون و اون قولی که داده بودیم رسیدیم، لکن این مسئله شرایط رو برای ما با توجه به اینکه یک پارچگی بخش دامپروری ما رو از بین برده و اون عدم رعایت فاصله هایی که بایستی بزرگراه‌ها از مراکز کشتارگاهی و یا دامپروری داشته باشن رعایت نشده، یه مشکل. دقیقاً حرفایی که دوست دارن بزنن برای اینکه مردم رو بچینن. گفتن که عدم رعایت فاصله ها، یعنی از روز اول نمیدونستن که قراره اونجا مثلا یه کشتارگاه باشه، یکی این وسط داره دروغ میگه. جدی شده که میتونه آینده اینجا رو از نظر فعالیت دچار مشکل بکنه. اینطور که مسئولان استان گفتند اعتراضها بیفایده بوده و به دنبال تدبیرند. چون طرح امکان جابجاییش وجود نداشت و طرح به عنوان یه طرح ملی بود، نهایتاً با حداقل‌های گوشت زیاران اون رو تطابق دادیم که بتونه هم طرح اجرا بشه و هم مجموعه عظیم گوشت زیاران به فعالیت خودش ادامه بده. ببینید معاون استاندار گفته که نه سیخ بسوزه نه کباب، هم این ور حال و احوالش خوب باشه، هم اون طرف. به هر حال آدم واقعا سرش سود میکشه این همه دروغی که به مردم میگن، فکرش هم نمیکردن یه برنامه پشت پرده بیاد که بتونه اینجوری دروغاشون رو دونه دونه در بیاره. بازم مرسی. به هر حال یک ایده هستش، ما داریم خبرها رو تحلیل میکنیم و تا جایی که بدونیم سعی میکنیم از منابع مختلف خبر رو چک بکنیم ببینیم که چقدر خبر رو داره 23 راست میگه. بیشتر از 20 دقیقه قرار نشد بشین، ولی خب 25 دقیقه شد، چون خیلی از دوستان گفتن ویدیوها طولانی، خیلی هم فک میزنی آقای فردین. من معذرت میخوام، ببخشید دیگه، به هر حال توضیحات داره، آدم هرس میخوره این دروغ ها رو میشنوه. لطفا کانال یوتیوب برنامه پشت پرده رو بازم میگم سابسکرایب کنید، ویدیو رو هم لایک کنید و برای دوستان خودتون به اشتراک بذارید.